سینا چه خبر چش سیاه من؟ سلامتی چشم روشن. تو چه خبر؟ صداتی که شنیدم بهتره. میخوام برم سراغ دفنه حسابشو برسم. گفتم قبلش زنگ بزنم حال یالینو بپرسم. حالش چطوره؟ باش که نشکسته؟ آی سینا این بیچاره رو چی کارش داری؟ یه چیزی بود تموم شد رفت دیگه. تموم نشده. اون دفنه رو من میکشم. اگرم حال داشت خوبه فردا میام راجع به خودمون باهاش حرف میزنم. باشه چی؟ باشه تو برو حساب دفنه رو برس. بعد اگه فردا برادرم حساب منو رسید اصلا ناراحت نشی. باشه اوی دختر کی میتونه حساب تو رو برسه؟ مگه من مردم آخه؟ عیشم چرا داشت باسم چی کاری بکنه؟ ما که کار اشتباه نکردیم که. مثل بچه آدم میخوام بهش بگم شرایطمون اینجوریه. اما سینا اما اگر نره یاشین من پنون کاری نمی کنم. خوشم نمیاد. فردا میام با داشت حرف میزنم. فوقش چند تا مشت میزنیم حل میشه میره دیگه. نه چیزی حل نمیشه. هیچی درست نمیشه چون که نمیتونین هم دیگر رو بزنین. چون که برادرم پاش شکسته. فهمیدی عزیزم؟ واسه همین بهتره تو اصلا فردا نیای. باشه فردا نیای. چی؟ قطع کن یاشین قطع کن. وای دفنه وای از دست تو. من چی کار کردم؟ گفتم پای داداشم شکسته؟ آره این تو گفتم. خب تا فردا که همه چی لو میره. خب بعدش چی کار کنم؟ وای خدا وای چرا آخه دروغ گفتم ها؟ واقعا چرا دروغ گفتم؟ بالاخره که دفنه درستش میکنه اون وقت میخوای چیکار کنی یاشیم خانم ها؟ واقعا چیکار؟ وای من خیلی احمقم خیلی احمق. فکر کن یکم فکر کن یاشیم. فکر کن عزیزم. فکر کن یه راهی پیدا کن. فکر کن عزیزم. وای لعنتی. وای من چقدر باهوشم. یه نابغه‌ام. میدونی چیه؟ من یه نابغه به تمام معنا. آره واقعا اینطوریه. آره همینطوری خوبه. آفرین دختر. آخ توف به این شانس. من خیلی احمقم. میدونین چیه؟ من واقعا احمقم. باور کنی. وای داداشم اومد. من هنوز نمیدونم چه دروغی باید بگم. آره من همینقدر احمقم. لیلا لطفاً برو تو خونه. میگم سینا. اسکی تو هم. داداش سینا آروم باش. گفتم برین بیرون. دفنه حرف آخری داری همین الان بزن. چون به دنیا حسادت کردم و یه آدم بیگناه فروختم برای اینکه جواب پس ندم فرار کردم. با اینکه حقش نبود به چشش اسپری زدم. چرا حرفتون نپیچوندی؟ حق به جانبم که حرف نزدی. بر حرفی هم نکردی. دروغ هم نگفتی. مظلوم نمایی هم نکردی. راستشو بخوای خیلی فکر کردم اما نتونستم دروغی پیدا کنم. دفنه خوبی خواهرشون؟ اگه بخوام اعتراف کنم باید بگم که به شدت از تو و یالین میترسم. وای الهی بمیرم. نترس خواهر جون. چرا میترسی؟ چیزی نمیشه که. یه چیزی به ذهنم رسید. ببین تو الان برو بخواب استراحت کن. یه کمی آروم شو به خودت بیا. من فردا صبح میام دوباره حرف میزنیم باشه؟ خواهر خوشگلم عزیز از اینم. عجبا بی خود نیست که میگن حقیقت جون آدم رو نجات میده. چی شد؟ این نفع خوب کلک زده. آفرین باز قبول کنم کارشو بلده.